سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. من آرش با یه ویدیو دیگه در خدمتتون هستم. لملدی، بیماری ها. ملد میشه بیمار، ادجکتیو هست، به حرف او ختم شده. صفاتی که به حرف او ختم بشن مذکر مؤنثشون یکیه. Je suis malade، من بیمارم. یا آهنگم به این اسم داریم از خانم لارا فابیان. ملد، بیمار. ازش چی میسازیم؟ لا ملدی، اسم میسازیم، معنی بیماری. لملدی، بیماری ها. لملدی، بیماری. ملد، بیمار. لپو، لپو میشه پوست. لپو، پوست. پس اولین بیماری که میخونیم لملدی، بیماری. پو، پوست. لملدی دو پو، بیماری پوستی. بعدی لتت، لتت میشه سر. بلدش هستید. لتت میشه سر، بلدید. مل میشه درد یا بد، درد. لوملدوتت، بیماری بعدی سر درد. درد سر میشه سر درد. لوملدوتت، سر درد. برای بیماری بعدی لوسان، میدونید لوسان سنگ، بچه ها نگید سنگ بنویسیم ولی میخونیم سان. ژ سن سو پرونونس با، تلفظ نمیشه. الفندومو در پایان این کلمه ژ سن سو پرونونس با. لوسان میخونیم لوسان، به معنی خونه. فعل داریم ازش سنیه، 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 به معنی خونریزی کردن. سنیه، خونریزی کردن. لوسان، خون. سنیه، خونریزی کردن. اسم ازش میسازیم سنیوما، خونریزی. لو سنیوما، خونریزی. لونه میدونید؟ لونه، لونه میشه بینی. پس لوسان خون، سنیه خونریزی کردن، لونه خون، لونه بینی. لو سنیوما خونریزی. لو سنیومان دونه، خون دماغ. اینم یه بیماری دیگه. لو سنیومان دونه، خون دماغ. البته اینا سیمتوم هم هستن، علائم هم هستن. لو سنیومان دونه، خون دماغ. برای بعدی فعلی داریم به نام توسه. توسه، توسه، توسه یعنی سرفه کردن. توسه، سرفه کردن. فعلی دست اولم هست، به او اخذ شده. لتو، لتو میشه سرفه. لتو، سرفه. بعدی لفیور، لفیور، لفیور به معنی تبه. مثلا میگید که با اوق میاد ژ دو لفیور، ژ دو لفیور، ژ دو لفیور، من تب دارم. ایلا دو لفیور، او تب داره. پس اوق دو لفیور، اوق دو لفیور، تب داشتن. تب. فعلی برای بعدی فعلی داریم به نام اتقنوه. اتقنوه بچه ها، اینو اشتباه بنویسمش درستشو پیدا کنم. آها. اتقنوه اکسان داره. اتقنوه، عطسه کردن. اتقنوه، عطسه کردن. ازش اسم میسازیم، باز داره فعل دست اوله به او خط شده. اتقنوه، دست عطسه کردن. لتقنوما، لتقنوما عطسه. لتقنوما عطسه. لغوم، لغوم سرماخوردگی. لغوم، لغوم میتونید با attraper بیارید. j'ai par exemple, j'ai attrapé un rhume, un rhume. J'ai attrapé un rhume. le rhume سرماخوردگی. j'ai attrapé un rhume. attraper یعنی همون کچ کردن. j'ai attrapé un rhume، سرماخوردم. la grippe، influenza. La grippe par exemple, j'ai par exemple j'ai eu une mauvaise grippe l'hiver dernier. J'ai eu une mauvaise grippe l'hiver dernier. یعنی من یا انفلانزای بدی گرفتم زمستون گذشته. j'ai eu اوق رفته به پس کمپوزه. یا انفلانزای بدی زمستون گذشته، زمستون سال گذشته گرفتم. لا گریپ، انفلانزا. لاسم، لاسم همون آسمه. par exemple une crise
دسم. اون که خیز دسم یعنی حمله آسمی. خیز یعنی حمله. اون که خیز دسم حمله آسمی. لکرامپ. لکرامپ گرفتگی عضله رو میگن لکرامپ. par exemple j'ai une crampe au mollet. موله ماهیچه پشت پا رو میگن موله. لو موله ماهیچه پشت پا. par exemple j'ai une crampe au mollet. من یه گرفتگی توی ماهیچه پشت پا دارم. la nausée نوزیا توی انگلیسی میگن نوزیا. la nausée حالت تهوع. la nausée حالت تهوع. la varicelle آبله مرغون. la varicelle آبله مرغون. l'éruption کهیر. l'éruption کهیر. l'attaque cérébrale سکته مغزی. مثلا ما داریم l'attaque cardiaque سکته قلبی بنویسم اونم l'attaque cardiaque سکته قلبی. l'attaque cérébrale سکته مغزی. le diabète l'eczéma le refroidissement لرز تب میکنیم لرز میکنیم. le refroidissement لرز. la diarrhée همون اسهاله. la diarrhée. l'allergie l'infection یه همون عفونت. l'infection عفونت. le mal d'estomac معده. مل گفتیم درده. le mal d'estomac معده درد. le mal d'estomac معده درد. l'épilepsie صرع. la rougeole سرخک. la crise cardiaque نمیشه حمله قلبی. la crise cardiaque حمله قلبی. le rhume de foin لغوم شو سرم خوردگی. le rhume de foin این میشه تب یونجه. le rhume de foin تب یونجه. le virus la migraine par exemple j'ai la migraine من میگرن دارم. la migraine j'ai la migraine من میگرن دارم. les oreillons orion c'est fini. شب و روزگار خوش.